سلام به همگی دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. خوش اومدید به کانال خودتون ایران واکینگ شو. امروز 21 جولای 2022 و 30 تیر 1401 هستش، یک روز گرم تابستون. اومدم به پارک لاله. پارک لاله یکی از پارک های معروف و قدیمی تهران هستش. تهرانی های زیادی باش خاطره دارن و این پارک از شمال منتهی میشه به خیابان دکتر فاطمی، از شرق به خیابان حجاب، از غرب به خیابان کارگر شمالی و از جنوب به بولوار کشاورز. ممنون که نظرات خودتون رو برای من کامنت میکنید، منو لایک میکنید و ممنون که منو سابسکرایب میکنید. با من همراه باشید. بدون کمک از کسان و بدون زحمت و بدون احتیاج به فکر و حوله خلق کرده است. آنها را ایجاد کرد، پس به وجود آمدند و خلق کرد، پس ظاهر شدند. از او خدایی که جز خدایی نیست. این ساعت آفتابی ماه پرنده است که آقای خانم صفا حسینی رو ساختن. جنس از آهن و برنز هست. سال 93 ساخته شده. همونجور که میبینید توی این پارک مجسمه های بزرگان ایران رو ساختن. مثلا این اثر رهی معیری هستش، مال هولوش 200 سال پیش. ایشون شاعر هستن. ببینیم اونور کی هستش. حکیم صناعی هستش که دانشمندا و شاعرای بزرگ ما. همونجوری که میبینید این پارک خیلی فضای خوبی داره، چمنکاری خیلی زیبایی داره، وسط شهرم است. الان من اومدم تو اون زهره و گرمه مقدار
افرادی که میبینید کمتر استفاده میکنن ازش و اینا. غروبا فوق العاده اینجا شلوغ میشه. منم برای اینکه حالا راحت‌تر بشه ویدیو گرفت این ساعت روز اومدم. من از سمت غرب پارک دارم به سمت شرق اونولی است که اون حجاب میرم. به مناسبت عید قدیر تو این پارک مراسم‌های بزرگی برگزار شده. حالا من فرصت نداشتم که تو عید قدیر بیام اینجا، بعد از عید اومدم. این پارک همونجوری که میدونید به دستور محمد رضا شاه پهلوی ساخته شده و به خواهش همسر ایشون ملکه فرح. قبل از اون اینجا رضا شاه این محل رو به عنوان محل تمرین سوارکاراش از سوارا استفاده میکرده و محمد رضا شاه از این فضا استفاده کرده و یه خیلی پارک زیبایی اینجا درست کردن. از قدمت درختاش هم میبینید که ضخامت درخت‌ها قدمتش رو نشون میده، سنش رو نشون میده. بیش از 45-50 سال سن این درخت هاست. نهایت تغییری که اینجا شده همین سنگ فرشا هستش. حالا اون موقع سنگ بوده، الان موزاییک های طرحدار شده. خوبیه این پارک اینه که نیمکت زیاد داره واسه نشستن. من کمتر پارک دیدم تو تهران انقدر نیمکت داشته باشه، فضای مناسبی باشه واسه نشستن خانواده ها. ولی خب برعکس بعضی از پارک ها سکو نداره، یعنی سکویی که خانواده ها جا بندازن، زیرانداز بندازن و بشینن من ندیدم هنوز. اینجا محل بازی بچه هاست، یعنی دومین بخش قبلا نشونتون دادم. این دومین محلی که واسه بازی بچه ها قرار در نظر گرفتن. تو ایران تو این چند سال اخیر دیگه وسایل فلزی استفاده نمیشه، وسایل پلاستیکی برای سرسره و تاب و اینها استفاده میشه و کف اینجا هم این کفوش نرمی میزنن که بچه زمین بخوره چیزیش نشه. من خودم دیدم که یه بار یه دختر بچه با صورت خورد زمین ولی خدا رو شکر چیزیش نشد. جلوتر که میریم یه سالن اجتماعات و آمفی‌تئاتر روباز درست کردن که حالا تئاترای خیابونی یا مراسمات کوچیک مثل عید قدیر و اینها رو اینجا میگیرن. هم بریم نشونتون بدم. همونجوری که می‌بینید یه فضای خیلی خوبی اینجا درست شده. بالوش 200 نفری میتونن اینجا بشینن و از برنامه استفاده کنن.
من دارم میرم به سمت شمال پارک. بریم ببینیم بالا چه خبره. این ساختمان موزه فرش ایرانه که ضد شمالی پارک لاله قرار داره و جنب خیابون دکتر فاطمی. ورودش از اون وره و فکر می‌کنم تعطیل هم هست. ان شاءالله در ویدیوهای آینده یه برنامه میذارم بیام من داخل این موزه فرش براتون ویدیو بگیریم. اینجا همشهریامون دارن بازی میکنن. پارک محل قرار این دوستان هستش. میبینید که شطرنج بازی میکنن و پینگ پونگ. مجسمه‌ای که اینجا می‌بینید مجسمه حکیم عمر خیام هستش، وسط پارک لاله قرار داره. دوستان هم اون ور دارن، دوستان بلاگر دارن یه فیلم کوتاه میگیرن ظاهرا. اینجا که مشخصه اینجا بهشت گربه هاست. کیف میکنن واسه خودشون. من چندین گربه دیدم میجوری واسه خودشون لمیدن و کیف میکنن. و مسیرمون ادامه میدیم به سمت جنوب پارک. اینجا هم دوباره چند تا گربه میبینید. ظاهرا این خانم قراره بهشون غذا بده. اینجا هم همینطور. سلام دوستان. خب رسیدیم به همین آبنمای قبلی که نشونتون دادم. یه دور دورش میزنیم و میریم به سمت خیابون حجاب.
چجوریه؟